موقع شیری طرف انتخاب کردن هم توجه بکنید که شیری طرف رو باید بر اساس ظرفیت انتخاب بکنید، نه بر اساس سایز لوله. سطح مقطع لوله هدر دیسچارج هم باید برابر بشه با سطح مقطع کل لوله ها. یعنی کل لوله های دیسچارج سطح مقطعشون باید برابر بشه با اون هدره. برای جلوگیری از جمع شدن روغن و تله شدن توی هدر باید توجه بکنید که سایزم نباید بالاتر انتخاب بکنیم. توی تصویر دارید میبینید 3 تا کمپرسور هستش که دیسچارج وارد یک اوی سپریتر میشه. تمام کمپرسورها روغنی که از کمپرسورها داره خارج میشه وارد یک اوی سپریتر میشه و برای هر کمپرسور یک اوی سپریتر نذاشته. خب این روش معایب و مزایایی داره که در موردش صحبت خواهیم کرد. یه زمانهایی وجود داره ما هدر دیسچارج رو نمیتونیم زیر خروجی کمپرسور قرار بدیم، مجبوریم بریم بالاتر قرار بدیم. تو این جور موارد توجه بکنید که ما مجبور هستیم که یه یو بزنیم و از بالای لوله دیسچارجمون رو وارد هدر بکنیم.